سلام عرض کنم خدمت که شما عزیزان دلم، پوریا هستم و با یک ویدیو دیگه مهمان دیدگان پرمهر شما عزیزان دلم هستم. امروز اومدم تا در رابطه با موضوعی صحبت بکنم که قطعا مخاطبین اون افراد بالای 18 سال و در واقع افراد متأهل هستند که رابطه جنسی رو در زندگی خودشون تجربه کردن. بنابراین اگر در گروه این افراد نمی گنجید این ویدیو رو تماشا نکنید. موضوع ویدیو امروز در رابطه با رابطه مقعدی هستش، شایعاتی که در مورد اون هست، خطراتش، عوارضش، سالم و یا ناسالم بودنش و مواردی که باید در این مورد ذکر بشه. قبل از اینکه به موضوع ویدیو امروز بپردازیم، یادتون نره که هر هفته در چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم، با آشنایی با انواع بیماری‌ها خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه به شما کمک بکنه و یا به اونها علاقه دارید، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو در حالت آل قرار بدید تا ویدیوهای چنل رو از دست ندید. همچنین اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک بکنید. من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید و چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا به خانواده ما بپیوندن. قبل از اینکه به عوارض روابط مقعدی بپردازیم، باید خدمتتون عرض بکنم که پوزیشن های بسیار متعددی وجود داره که در رابطه جنسی شما میتونید از اون لذت ببرید و بهتره که این گزینه اول شما نباشه. اما اگر دوست دارید و یا اصرار دارید، قبلش بهتره که اطلاعات خودتون رو در این زمینه بالاتر ببرید که ما هم به همین هدف این ویدیو رو برای شما داریم میسازیم. حالا اول اینکه آیا تجربه رابطه جنسی مقعدی ایمن هست یا خیر؟ در صورتی که به روش صحیح و کنترل شده این رابطه رو داشته باشید، همانند انواع دیگر روابط جنسی میتونه برای شما خطری نداشته باشه. با این حال این نوع از روابط خیلی معمول نیست و میتونه منهای روابط جنسی دیگه خطراتی رو برای شما داشته باشه که نوعهای دیگر رابطه جنسی این خطرات رو ندارن. به عنوان مثال این که باید همیشه روانکاری در این نوع از رابطه جنسی وجود داشته باشه، به دلیل اینکه پوست سطح مقعد و روده بسیار حساس هستش و با استکاک میتونه مشکلات زیادی برای اون به وجود بیاد. خب اولین مورد احتمال افزایش در واقع ابتلا به عفونت‌های باکتریایی هستش. خب همونجوری که اشاره کردم، پوست سطح مقعد بسیار نازک هستش، همچنین پوست سطح روده از پوست قسمت واژن بسیار نازکتر و حساستر هستش و استکاک میتونه باعث به وجود اومدن ترک و زخم‌های متعددی در اون بشه. از طرف دیگه میدونیم که مدفوع به طور طبیعی دارای باکتری هایی هستش که هنگام خروج از بدن از رکتوم و سپس از مقعد عبور میکنه و در صورتی که این زخم ها در سطح مقعد وجود داشته باشن، این عفونت های باکتریایی میتونن از طریق این پارگی ها وارد پوست بشن و خطر آبسه مقعدی رو افزایش بدن که در صورت ابتلا به این بیماری باید درمان با آنتی بیوتیک ها برای فرد آغاز بشه. بنابراین باید حتما سطح پوست مقعد در هنگام برقراری این نوع روابط بسیار بسیار روانکاری شده باشه. با روانکننده هایی مثل لوبریکانت حتما استفاده بکنید. مشکل بعدی که این نوع روابط داره افزایش خطر ابتلا به بیماری های مقاربتی هستش. ببینید همونطوری که گفتیم عفونت های باکتریایی به راحتی میتونن در سطح مقعد به وجود بیان. وقتی که در محلی و ناحیه‌ای احتمال ایجاد عفونت هستش، قطعاً احتمال ابتلا به بیماری‌هایی مثل هپاتیت، سوزاک، HIV، HPV یا همون زگیل تناسلی و مواردی از این قبیل وجود خواهد داشت. بنابراین این رو میدونیم که ریسک ابتلا به این نوع از بیماری‌ها در این نوع از رابطه جنسی بسیار بالاست. با وجود این ریسک، این شما هستید که باید تصمیم بگیرید این نوع از روابط رو داشته باشید و یا نه. هر چقدر هم که بخواید محافظت بکنید، باز هم ریسک ابتلا به این بیماری ها در رابطه مقعدی بسیار بالاست. برای به حداقل رسوندن ریسک این بیماری ها باید هنگام
این روابط حتما از کاندوم استفاده بکنید و باید به نوع روان کننده‌ای که در این نوع از رابطه جنسی استفاده میکنید هم دقت داشته باشید، چون که روان کننده های پایه روغنی میتونن به کاندوم های لاتکس آسیب برسونن و باعث پارگی اونها بشن. روان کننده های بر پایه آب هنگام استفاده از کاندوم همیشه ایمن‌تر هستن. مورد بعدی که خیلی ها نگران اون هستن و سوال دارن در مورد اون، احتمال بارداری در رابطه مقعدی و درصد اون هستش. ببینید این بحث خیلی بحث جالب و عمیقی شاید باشه در حتی علم پزشکی، اما باید این رو در نظر داشته باشید که این احتمال بسیار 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 پایین اما وجود داره. با احتمال بسیار کم اگر مایع منی بتواند از پوست سطح مقعد عبور بکنه و به واژن برسه، میتونه باعث بارداری در اشخاص بشه. این احتمال بسیار پایین هستش، اما چون احتیاط همیشه شرط عقله، اگر نمیخواید باعث بارداری ناخواسته بشید باید وجود این احتمال رو در نظر بگیرید و در این نوع از روابط هم همانند روابط دیگر جنسی ایمنسازی های لازم رو انجام بدید. باز هم استفاده از کاندوم در واقع اولین قدم برای ایمنسازی هستش. ببینید یه خطری هم وجود داره در این نوع از روابط به نام فیستول که بسیار نادره، اما زمانی که پارگی در سطح روده به قدری بزرگ باشه که مدفوع از قسمت روده خارج بشه و به نقاط دیگر بدن برسه، به دلیل اینکه مدفوع دارای عفونت‌های خاص خودش هستش، میتونه منجر به عفونت و آسیب‌های جدی بشه و این حالت در واقع یک حالت اورژانسی هستش که باید شخص به سرعت به بیمارستان منتقل بشه. همونطوری که گفتم این مورد بسیار نادره اما از خطراتی است که وجود داره. مورد دیگری که وجود داره در واقع اثرات طولانی مدت داشتن رابطه مقعدی هستش که برخی معتقدن به دلیل بی‌حسی و یا از بین رفتن اسفنکتر ممکنه بی اختیاری مدفوع به وجود بیاد، اما بسیاری از کارشناسان مخالف این موضوع هستند. طبق تحقیقات انجام شده در سال 2016 افرادی که رابطه مقعدی داشتند کمی بیشتر از افرادی که این نوع از رابطه رو نداشتند دچار بی اختیاری مدفوع شدند. بنابراین به این نتیجه رسیدند که داشتن رابطه مقعدی میتونه مرتبط باشه با بی اختیاری مدفوع، اما در موارد بسیار نادر و به اون حدی که میگن نیست و در این مورد میشه گفتش که تا الان شاید شایعات بیش از واقعیت ها بوده. خب هر آنچه که در این زمینه لازم بود رو خدمتتون عرض کردیم. باز هم اگر سوالی بود در قسمت کامنت ها از من بپرسید، با کمال میل و با افتخار پاسخگوی شما عزیزان خواهم بود. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیش از اون مراقبت کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.